سلام بچه های عزیز، امروزم یه روز عالی. بریم پیش مادر بزرگ. براش مقداری وسیله آوردم، برم بهش بدم. سلام مادر بزرگ. سلام، حالت خوبی؟ خوشی؟ سلامتی؟ چه خبر؟ چیکار میکنی؟ سلامتی، دست در سلام تارا، خوبی؟ قربونه، دست در بفرما، نکنه. مقداری وسیله براتون آوردم. ممنون، دست در نکنه. خواهش میکنم. زحمت کشیدی، خیلی ممنون. قربانت، نوش جانتان. امروز هم مثل که هوا خوبه، دیگه گرم نیست. ها بارون بزنه و نیزنه، اعلام کنه که بارونی زنه. برم گوجه بارونی لبشون بیارم. هر انگور خوری بری بیشو بیا بخور. نه خاله، دست در نکن. امروز هوا ابریه. ما انگور رو بیشو برم تارا بخوریم، نمیگه بیشوش میشه.
خانه اپراتور خوب نام فرق میخوری. نوش جانتون. تا او دا کنم سر گوجل که پوستشون بکن. شکرت. چند دقیقه سر بارم جونه چند دقیقه به من نمی گوجل من باش خواب نه پیداش نمیده ای صبح اگه وازنی بود مجبورم سمش آتیشم خاموش شد. ها چون که همه بزرگه خاموش تارا مراقب باش.
روغن برز میو بس حالا با اینجا برز خیلی همه شده میشه که یواش یواش دست نمیشه اون هم برز میو همسایتون هم اونجاست رو کوه. آره دنبال مرغاش و بوغلمو داره ریوت دنبال مرغ بوغلمو من فکر کنم خواه همین همدرا من همدرا که زیرشه خلالونه خواه همه شد کدام با هم میبرد همه شد با هم میبرد خیلی خود بعد جایی ترکیبات ایگی بیشتر ترا بشین ترا بیدون ترا اونو دیگه کور کنم تارا پیش مادر بزرگ آشپزی هم یاد میگیری یا؟ آفرین تارا خانم.
یکم روی جلوشو فرد من در دارم. Dolsa rastlayı gel ha. Değil be. فقط فلفل کم داشتیم کنیم فلفل سبز دم از گوجه باندون تاراخان فراتات هم بفرما برم یه تیکه نون با ما بخور. نوش جانتان باشه. دست پخت تارا خانم خوردن داره. مرسی تارا جون. خدا میخواد بارون بده خانم اپراتور. اگه بارون زه ما چه بکنم؟ اگه بارون زه همه چیمونه اوی برسه که هوا چقدر وحشتناکه. همسایه نمیذاره بریم خونشون؟ الان همه نم نم بارون میزنه. بله. بارون نگیره چه کنم حالا؟ تارا خانم بیامون چادر. خانم اپراتور بیامون چادر. باشه من با بچه خدافظی کنم بعد میام پیشتون. یه فکری هم میکنیم براتون. برید بارندگی ببینیم همسایه اجازه میده امشب برید پیشش یا نه. بارون میزنه او بریم. بچه‌های عزیز بارندگی هم شروع شده. اینا هم مادر بزرگم با تارا خانم ببینم همسایه اجازه میده ببرم پیششون امشب و بمونم. بچه‌های عزیز شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار همه شما باشه.